درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. این اولین برنامه هستش که بعد از 2 ماه من برگشتم جلوی دوربین، بعد از 2 ماه و 1 هفته تقریبا، و بعد از میدونین که 2 ماه پیش، حالا دوستانی هم که نمیدونن، من یه خونریزی مغزی داشتم و ناچار بودم که رو تخت بیمارستان این برنامه نشد. خلاصه حالا این اولین برنامه است که با پدر هومر شروع میکنیم، استارت میزنیم کلا برنامه‌های جدید رو، و خودم هم شاید 1 ماه 2 ماه دیگه یک سری برنامه جدید خواهم داشت با نام آپوزیتک که با اون برمیگردم میام جزء برنامه‌ای که خودم میسازم. ولی فعلا با پدر هومر ما 19 برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان داشتیم، ضبط کردیم تا حالا رسیدیم به شاهنشاهی جمشید. ادامه شاهنشاهی جمشید این 20مین برنامه است. اگر ندیدین اون برنامه قبلی ها حتما بریم ببینین برای آشنا شدن با ایران. هم این برنامه هم برنامه قبلی که با پدر هومر ضبط کردیم به نام خدای نامه با هومر آبرامیان، برنامه‌های بسیار ارزشمندیه، حتما ببینین. از نتیجه تحقیقات پدر هومر که سالیان دهه‌ها تحقیقش رو متواضعانه با ما به اشتراک گذاشته، حتما اون برنامه رو ببینید. میریم پیش پدر هومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با بهترین درودهای خوش‌آوا به دختران و پسران و خوب ایران شهر در هر کجای این جهان فراختامن که هستند و در این نشست‌های هفتگی در کنار ما می نشینند و سرریز مهرشان را بر سر تو و بر سر من می افشانند. بسیار شادمانم افشین بسیار گرامی، پسر برومند من، پسر برومند ایران، که پس از همون گونه که گفتی شاید بیش از 2 ماه دوباره به میدان رزم برگشتی. من هم به نوبه خودم به تو خوش آمد میگویم و این پیکار رو خجسته میدارم. خجسته باد رزم تو، خجسته باد مردم ایران. سپاسگزارم. پیش از آغاز گفتگو بایستی میدانم که خبر شادی بخشی را، افسون بر خبر شادی بخشی که بازگشت خودتو افشین گرامی هست به میدان رزم، خبر شادی بخش دیگری را به آگاهی جوانان دانش‌پژوه و دیگر جویندگان دانش برسانم. خواهش میکنم این پیام را بشنوید. Are you ready to take your career to the next level? Introducing the ultimate opportunity to become a Cisco professional network engineer. In today's digital world, businesses rely on secure, efficient, and reliable networks. And that's where Cisco professional network engineers come in. As a Cisco professional network engineer, you'll be at the forefront of the technology revolution, designing, implementing, and managing cutting-edge network solutions for businesses around the globe. And the best part? Becoming a Cisco professional network engineer is now easier than ever. Join Cyrus University to become a Cisco professional network engineer. Authorized by Cyrus University, California. خب، در نشست پیشین برای شناخت کیستی و برجاوند پایگی جمشید خورشید چهر به سراغ گرامینامه وندیدات رفتیم که بخش بسیار ارزشمندی از گرامینامه اوستاست و در انجمنی نشستیم که اهورامزدا همراه با مهین ایزدان در کنار رود دایتیای نیک با جمشید هورچهر و مهین مردمان روزگار او به هم پرستگی نشستند تا در برابر پتیارگی های اهریمن چاره بیندیشند. از آنجا که این گونه فرازهای شورانگیز در نوشتارهای بجامانده از روزگاران پیشا اسلام ما را با جهان بینی و هستی شناسی نیاکان فرمندمان آشناتر می سازد، بد نیست که این فراز را یک بار دیگر پس از پیرامون 2 ماه بیشتر که از اون سخن گذشت یک بار دیگر با هم بررسیم تا بدانیم که چه بلایی به سر باغ آمد که نه برگش سبز و نه گلش شاداب است. سر اون شاخه که دیروز قناری میخواند شیون بوم و کلاغ است امروز. باغ از درد چه داغ است امروز.
تا بدانیم که اسلام و مسلمانی و دیگر دینهای ابراهیمی با ما و با باغ پرشکوه فرهنگ جهان آرای ما چه کردند. تا بدانیم که ابراهیم و موسی و عیسی و محمد و پیروانشان چگونه توانستند مانند ویروسی که پیکر توانمند و با شکوه یک آدم تندرست را در هم می شکنند و سرانجام جانش را هم از او می گیرند، موریانوار کاخ ورجاوند بنیاد فرهنگ ایران را از بیخوبون جویدند و ویران کردند و ما را که شاهزادگان بودیم به خوردن پساب و نیم خورده های زهرآلود خود واداشتند. دامنه این ویرانگری تا بدانجا فرا گسترانیده شد که ما مردم خرد در بازار دین گم کرده ایران دیو خشم خونین درفشی به نام روح الله خمینی را بر تخت شاهنشاهی کوروش نشاندیم و سکندری خامنه ای را بر تخت شهریاری جمشید. زرتشت را دادیم، محمد را گرفتیم. رستم بالا بلند ایرانی را در رکاب علی گذاشتیم. سیاوش خجسته را در زیر پای حسین تازی سر بریدیم. همه فروزه های نیک جمشید را به پتیاری اهرمنخویی به نام سلیمان بخشیدیم. جمشید هورچهر ایرانساز را از خانه راندیم و ضحاک تازی را بر جایش نشاندیم تا مغز فرزندانمان را خوراک مارهای دوش خود بگرداند و همراه با تلاوت آیه های قرآن و آرامندی زنان و دختران و پسرانمان را در زندانهای اهرمن ساخته لگدکوب گرایش های جنسی خود کنند و بسیار کارهای زشت دیگر کردیم و سرانجام میوه تلخ آن همه از خود بیگانگی را در سال 57 کوچی از درخت نابخردی های خود چیدیم و به دست خود یک سرزمین تاریخی که روزگاری شب چراغ روزگاران بود را در آستانه نابودی گذاشتیم و امروز نمیدانیم که به کجای این شب تیره بیاویزیم قبای ژنده خود را. نمیدانیم با این ریمن اهریمن تبهکار چه کنیم و چگونه جان خود و فرزندان پاکسرشت میهن و آب و خاک و کوه و جنگل و دریاچه و تالاب و دیگر داشته های آن سرزمین تاریخی را از چنگال این ولی فقیه آدمیخوار که از هیچ ننگی روی بر نمیتابند برهانیم. شگفتا که این روزگار بدهنجار را نیاکان ما پیش بینی کرده بودند. افشین جان، نمیدانم در همین رشته برنامه ها یا در جای دیگری این پیش بینی نیاکان از بهمنیش را برای شما خوانده بودم. اگر به یادت آمد به من بگو تا بدانم کجا من این را خواندم، ولی به یاد دارم که در همین نشست ها من یک بار این پیش بینی بهمنیش را برای شما خوانده بودم. یک بار دیگر میخوانم. میگوید چون اهریمن چیره گردد 10,000 گونه دیوان از تخمه خشم و کین بر ایران شهر فرمان براند، همه چیز را نابود کنند، آزادگی و مردانگی و بزرگمنشی و بهکیشی و خوشی و آسایش و شادمانی و همه کارهای نیک اهورایی را به تباهی کشانند. این آن فرازی است از بهمنیش بسیار سالها پیش است، شاید بیش از 2500 سال پیش این پیشبینی انجام شد در بهمنیش که بخشی از گرامی‌نامه اوستاست. سخنپرداز خوشپرداز بهدین ایرانی به نام زراتشت بهرام پژدو که همروزگار سعدی بود، این پیشبینی وهومانیسم را این گونه به چامه کشید. این را هم برای شما خوانده بودم، ولی باز هم بایستی میدانم که بخوانم و شاید هزاران بار دیگر باید که این گونه سخنان گفته و سروده بشود و خوانده بشود.
هزاره سرایت به ایران زمین، دگرگون شود کار و شکل بهین. رسد پادشاهی به یک دیو کین، خمینی، که دین بهی را زند بر زمین. برآید همه کامه جور و خشم، از آن دیو بیرحمت تنگ چشم. ز ایران زمین و از نام آوران، فتد پادشاهی به بدگوهران. همه خطه پارس پرغم شود، به جای طرب رنج و ماتم شود. شود چیره بر خلق آز و نیاز، فزونی کند رنج و درد و گداز. بسی افتد در زمین بوم و برز، که ویرانی آرد به هر شهر و مرز. به بیداد کوشند یک بارگی، نرانند جز بر جفا بارگی. در اینجا بارگی یعنی اسب. کسی را بود نزدشان قدر و جاه، که جز سوی کژی نباشد راه. ز مردم هر آن کس بود بدتر، بود هر زمان کار او خوبتر. نیابی در آن بد کسان یک هنر، مگر کینه و فتنه و شور و شر. نبینی در آن قوم رای و مراد، نباشد به گفتارشان اعتماد. نه نان و نمک را بود حرمتی، نه پیرانشان را بود حشمتی. جز آز و نیاز و بد و خشم و کین، نبینی تو با خلق روی زمین. بسی گنج و نعمت ز زیر زمین، برآرند آن قوم ناپاک دین. چو باشند بی دین و بی زینهار، ز پیمان شکستن ندارند عار. نه نوروز دانند و نه مهرگان، نه جشن و نه رامش نه فروردگان. بسی نعمت و مال گرد آورند، بر آن را به زیر زمین گسترند. گنهکار باشند از کار خویش، نرنجند از شرم کردار خویش. ز مردم در آن روزگاران بد، ز صد یک نبینی که دارد خرد. بسی نامداران آزادگان، که آواره گردند از خانمان. ردانی که در بوم ایران بوند، به فرمان ایشان گروگان بوند. شود جفت آن قوم بی اصل و بن، بسی دخت آزاده پاکتن. نیامد کسی را چنان رنج و تاب، به هنگام ضحاک و افراسیاب. نیارد پدر یاد فرزند خویش، از آن رنج و سختی که آید به پیش. این سروده بود از زراتشت بهرام پژدو، سخن پرداز خوشپرداز ایرانی بهتین یا زرتشتی که همروزگار سعدی بود. چرا مردم ایران چنین سخنسرایی رو نمی شناسند؟ چند تن از شما یاران خوب من که همکنون در این برنامه ما رو همراهی می کنید، نام زراتشت بهرام پژدو رو شنیده اید؟ تنها به یک انگیزه، او مسلمان نبود، ولی در سخنسرایی هیچ از سعدی کم نداشت، ولی شناخته نشد. چرا؟ چون بهدین بود، مسلمان نبود. خب برگردیم به داستان جمشید در وندیداد و آن فراز را یک بار دیگر با هم بخوانیم. این فراز بسیار بسیار ارجمند است و اگر 1000 بار دیگر هم خوانده بشود باز هم جا دارد که باز خوانده بشود. دادار اهورامزدا بر کرانه رود دائیتیای نیک در ایرانویش نامی، یعنی در ایران، با ایزدان انجمنی فراز برد. یادآوری میکنم که دائیتیا نام یکی از رودهای اساطیری در ایرانویش است. برخی از پژوهشگران آن را رود ارس و برخی دیگر رود زرافشان دانستند.
جمشید خوب رمه بر کرانه رود دائتیای نیک در ایرانویچ با برترین مردمان انجمنی فراز برد. یعنی با خردمندان و فرزانگان ایرانی انجمنی فراهم ساخت. دادار اهورامزدا بر کرانه رود دائتیای نیک در ایرانویچ نامی با ایزدان مینوی بدان انجمن درآمد. ببینید، انجمنی است، همایشی است بزرگ از خدا و ایزدان یا فرشتگانش و آدمی جمشید و بهین مردمان روزگار خود. ببینید پایگاه آدمی را با نامندی آدمی که منم و تویی و ما مردم که خدا و ایزدان با ما به همپرسگی می نشینند. جمشید خوبرمه بر کرانه رود دائتیای نیک در ایرانویژ نامی همگام با مردمان گرانمایه بدان انجمن درآمد. ببینید در اینجا چند نکته بسیار شایان درنگیدن هست. نخست اینکه این همپرسگی یا رایزنی تنها میان اهورامزدا و جمشید نیست. میان اهورامزدا و مهین ایزدان از یک سو و جمشید و مردمان گرانمایه از سوی دیگر است. یعنی همانگونه که گفتم همنشینی خدا و ایزدان با مردم در یک برابری، همسنگی و همپایگی. این نشان دهنده پایگاه ورجاوند آدمی در فرهنگ ایران شهری را برابر بگذارید با فرهنگ شبان رمعی در دینهای ابراهیمی، به ویژه ولایت فقیه در آیین ایرانسوز شیعه یا در دیگر دینهای ابراهیمی، در همه جا که آدمی بنده خداست، بنده بی اختیار، ناتوان. دوم اینکه جای این انجمن زمین است نه آسمان، گیتی است نه مینو، یک اندیشکده سیاسی است نه دینی، مردمی است نه الهی. نگاه باشندگان در این اندیشکده به زمین است نه به آسمان. سخن از امروز در میان است نه از آخرت. به کار زندگان می پردازد نه به کار بهشت و جهنم مردگان. به زیست بوم نگاه می کند نه به نکیر و منکر و شب اول قبر. این همایش باشکوه در پی فراخوان اهورامزدا برای این پدید آمد تا به کار سامان بخشی زیست آدمی و سرنوشت آب و خاک و گیاه و جانور بپردازد، نه به خرافه های خردسوز هور و قلمان و شراب طهورا و آتش جهنم و مار غاشیه و عقرب جرار و خوراک ها و نوشاک های چرکین در جهنم، آنگونه که در قرآن آمده است. و شورانگیزتر از همه این که این همایش باشکوه، همیهنانم همایش باشکوه ایزدان و مردمان در آمریکا یا در روسیه یا در اروپا و آفریقا یا در اسرائیل، در فلسطین، در عربستان برگزار نشد. این همایش باشکوه خدا و آدمی در ایران برگزار شد. دانستی چه شد؟ همه جای جهان را خدا رها کرد، آمد با جمشید در ایرانویژ نامی در کنار رود دائتیای نیک با جمشید به هم پرستگی نشست. نه اینکه به جمشید بگوید این بکن آن نکن، از جمشید بپرسد جمشید جان چه کنیم. یک اندیشکده است، چرا که ایزدان هیچ سرزمین دیگری را سزاوار خود ندانستند جز ایرانویژ. هوای ایران، خاک ایران، کوههای سر به فلک کشیده ایران، گلهای ایران، پرندگان ایران، گوسفندان دنبه‌دار ایران، گل سرخ ایران،
آلاله های ایران، انگبین ایران، گل سنجد ایران، گل یاس خوشه‌ای و بنفش ایران، میوه های ایران و برتر از همه مردم فرهنگساز و دهشمند و مهمان نواز ایران، شعر و ادبسار ایران، شاهنامه ها و رزمنامه های ایران، قالی های ایران، هنر ایران، کاریزها و چشمه های ایران. این را اهورامزدا نیز میداند، تنها من و تو نمیدانیم. اهورامزدا هم میداند که زیباترین جا بر روی کره زمین ایران است. زیباترین رودها در ایرانند، زیباترین کوهها در ایرانند، زیباترین زنان در ایرانند، بلند بالاترین مردان در ایرانند، بهترین مردمان در ایرانند. این خاک مرد پرور و زن پرور، این مردم فرهنگساز برازنده آن بودند و هستند که اهورامزدا همراه با بهین ایزدان خود به ایران بیاید و همراه با بهین مردمان ایران به همپرسگی بنشیند و امروز باید چنین کنند و راه برون رفته از این دامچالی سیه روزگاری بیابند که با این پدیده بدهنجار اهریمن که نامش ولایت فقیه هست چه کنیم. از این روز که در فرگرد یکم وندیداد اهورامزدا به زرتشت میگوید من هر سرزمینی را خواهش میکنم اینها را ژرف بنگرید، اینها شعر و سرود نیست، در هر واژه‌ای از این سخنان یک جهان معنی نهفته است. خدا به زرتشت میگوید، اهورامزدا به زرتشت میگوید من هر سرزمینی را چنان آفریدم که هر چند بس رامش بخش نباشد به چشم مردمانش خوش آید. یعنی من کاری کردم که روسیه به چشم مردم روسیه، آمریکا به چشم مردم آمریکا، اروپا به چشم مردم اروپا و همین گونه دیگر سرزمین ها به چشم مردمان اون سرزمین ها خوش آید. اگر چنین نمی کردم، اگر من هر سرزمینی را چنان نیافریده بودم که هر چند بس رامش بخش نباشد به چشم مردمانش خوش آید، همه مردمان جهان به ایران ویژ روی می آوردند. همان گونه که همیهنانم امروز همه جهان خیز برداشته است برای نابودی این زیباترین بخش از کره زمین، چرا که همه توان زیستن در آن را ندارند، ولی از روی رشک میگویند بسیار خوب، چیزی که برای من نیست، دیگی که برای من نمی جوشد، سر سگ در آن بجوشد، اکنون که از آن ما نیست ویرانش کنیم. خیز برداشتند از کران تا کران جهان برای ویران کردنش. نخستین سرزمین و کشور نیکی که من اهورامزدا آفریدم ایران ویژ بود. ببینید، نخستین کشور نیکی که خدا میگوید، من نمیگویم، من اهورامزدا آفریدم ایران ویژ بود. پس آنگاه اهریمن همه تنمرگ بیامد و به پتیارگی اژدها را در ایران ویژ بیافرید. یعنی این زیباترین سرزمین، اهریمن هم آمد در آنجا اژدها را گذاشت. یعنی یک آیین مسلمانی، یک حکومت اسلامی این را به ریخت اژدها در آنجا گذاشت و زمستان دیو آفریده را بر جهان هستی چیره گرداند. ببینید، اهریمن از همان آغاز به پتیارگی و دشمنی با ایران و مردم ایران برخاست. یک روز در ریخت و پیکر ضحاک، یک روز در ریخت و پیکر اسکندر، یک روز در سپاه تازیان بیابانگرد فرهنگسوز، یک روز در ریخت و پیکر مغول‌ها، یک روز در ریخت و پیکر لردهای انگلیسی، یک روز با رخک استالین، سپستر جیمی کارتر، باراک حسین اوباما، جو بایدن، ولادیمیر پوتین و امروز در ریخت و پیکر سیدعلی خامنه‌ای و دیگر آخوندهای فرو افتاده از زهدان اهریمن.
دیگر اینکه این همایش بزرگ ایزدان و مردمان برای این نیست که خدا از بالا با آدمی در پایین فرمان بدهد این بکن آن نکن، این بخور آن نخور، این بکش آن بکش. این همایش برای این است که خدا و ایزدان و مردمان در همسری و همسنگی و هم بالایی و هم پرستگی و چاره اندیشی بنشینند و راهی برای برون رفت از یک رخداد بسیار بدشگون که آفریده اهریمن و پیش روی زیستمندان و جهان زنده است بیابند. برای این است. آنگاه اهورامزدا به جمع گفت: ای جمع هورچهر، پسر ویونگهان، بدترین زمستان بر جهان استومند فرود آید که آن زمستانی است سخت مرگاور. ای جمع، پیش از آن زمستان در پی تازش آب این سرزمین ها بارور گیاهان باشند، اما در پی زمستان و از آن پس که برف ها بگدازند، اگر ایدر جای پای رمه‌ای در جهان استومند دیده بشود شگفتی انگیزد. پس تو ای جمع آن ور را بساز. ور یعنی کنام یا قار، آن قار زیرزمینی، آن را بساز. هر یک از چهار برش به درازای اسپریسی و تخمه های رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان را بدان جای ببر. پیش از اینکه من دنبالی سخن رو پی بگیرم، خواهشی دارم از شما جوانان. خواهش من این است که این بخش را بسیار ژرف بنگرید، چون در پایان این بخش میخواهم بپردازم به داستان طوفان در افسانه های میانرودان و سپس داستان طوفان در تورات و داستان طوفان در قرآن. آنگاه خواهید دید بالامندی اندیشه، فرزانش و جهانبینی ایرانی را با برابرگذاری دو داستان طوفان. شما نگاه کنید در اینجا چه میگوید. یک بار دیگر میخوانم چون خواهش کردم که ژرف بنگرید و به یاد بسپارید، چون در نشست‌های آینده به داستان طوفان در تورات و در قرآن خواهیم پرداخت. یک غار بساز، غار زیرزمینی، یک پناهگاه زیرزمینی بساز. اهورامزدا از جمشید خواهش میکند که برای رهایی زیستمندان که زیستمندان همه نابود نشوند یک پناهگاه زیرزمینی بساز. هر یک از چهار برش به درازای اسپریس، یعنی به اندازه میدان اسبدوانی. اسپریس همان میدان اسبدوانی است. و تخمه های رمه ها و ستوران و مردمان و سگان و پرندگان و آتشان سرخ سوزان را بدان جا ببر. یعنی چون جا نیست که همه را ببریم، چنین چیزی نمی شود که از کران تا کران جهان همه باشندگان، همه زنده ها را بتوانیم در یک پناهگاه زیرزمینی جا بدهیم، ولی تخمه هاشان را ببر. یعنی از بهترین ها برگزین و ببر در آن پناهگاه، چون همه از میان خواهند رفت. و بدانجا آبها در آبراه ها فراز تازان و در آنجا مرغ ها برویان، یعنی چمن ها، بستان، باغ، سبز و خرم، همیشه خوردنی و نکاستنی. و بدانجا خانه ها بر پایدار، خانه هایی فراز اشکوب، فراز فروار و پیرامون فروار. فروار از واژه های اوستایی به چم بالاخانه است، با در و پنجره هایی در پیرامون. حالا نگاه کنید، در پناهگاه زیرزمینی میگوید در آنجا باغ و بستان پدید بیاور. در آنجا خانه های فراز اشکوب، یعنی چند اشکوبه، 2 طبقه 3 طبقه بساز، با در و پنجره هایی در پیرامون. و این همه روشنایی از کجا؟ ببینید، این نشان دهنده دانش شهرسازی و مهندسی در روزگار جمشید است که می تواند در زیر زمین هم کشاورزی کند،
هم خانه‌هایی چند اشکوبه بسازد و روشنایی و همه سامانه‌های بایسته برای کارهای کشاورزی و بدانجا بزرگترین و برترین و نیکوترین تخمه‌های نرینگان و مادینگان روی زمین را فراز برد. ببینید، نمیگوید از هر گونه تخمه‌های نرینگان و مادینگان، میگوید بدانجا بزرگترین و برترین و نیکوترین تخمه‌های نرینگان و مادینگان روی زمین را فراز برد. در اینجا، در این پناهگاه زیرزمینی، جایی برای سران سپاه ننگین دامن اسلامی و آخوندها و آخوندزاده‌ها و فاتی کماندوها و خواهران زینب و بازجو خبرنگاران اهریمن سرشت و شکنجهگران دیوخوی آدمیخوار و آتش به اختیارهای بچه کش نیست. جا تنگ است. سخن از بزرگترین، برترین و نیکوترین تخمه‌های نرینگان و مادینگان در میان است. بهترین ها را برگزین، دیگران را بگذار اهریمن از میان بردارد. چرا؟ چون دانش و توانش ما، یعنی من خدا و توی جمشید، بیش از این نیست. همین اندازه میتوانیم، ولی به اندازه دانش و توانش خود بهترین تخمه ها را پاس بداریم. و بدانجا بزرگترین و برترین و نیکوترین تخمه های چارپایان گوناگون روی زمین را فراز برد. یعنی در پی جانوران پلید و آسیب رسان مانند آخوندها و سران سپاه ننگین دامن اسلامی و بسیجی های کودک کش و کرم های لجنخاری به نام لباس شخصی ها و نوحه خان ها و غم زن ها نباش. آنها همه آفریده های اهریمنند. کاری به کار آنها نداشته باش. اهریمن خودش هر زمان کارش با آنها به فرجام رسید، خودش روزگارشان را سیاه تر از سیاه خواهد کرد. همان گونه که ملایان با کسانی کردند که در سال 57 آنها را بر کرسی فرمانروایی ایران نشاندند. از مجاهدین خلق بگیرید تا چریک‌های فدایی خلق و حزب توده و جبهه ملی و بنی صدر و قطبزاده و دیگران. پس تو جمشید تنها در پی نیکان باش، کاری به این پشت به میهن کرده ها نداشته باش و بدانجا تخم همه رستنی هایی را که بر این زمین بلندترین و خوشبوترینند فراز بر و بدانجا تخمه همه خوردنی هایی را که بر این زمین خوردنی ترین و خوشبوترینند فراز بر. ببینید، شما پسران خوب و دختران خوب من خوب بنگرید. در بدترین سامه هایی که اهریمن با همه توش و توان خود بر جهان نیک روشن ما یورش آورده و زندگی را بر آدمی و جانور و بر همه زیستمندان و گیاهان تلخ کرده است، سخن از کمخوری و بدخوری و هرچه به دست آید بخور در میان نیست. سخن از خوشمزه ترین، نیروبخش ترین و خوشبوترین خوراک ها و نوشاک ها و پوشاک ها در میان است. شما همین فراز را با سخنان آخوندهای زندگی ستیز اهرمنخو برای منبرها به همسنجی بگذارید که مردم را به کمخوری و بدخوری و بدپوشی و بدزیوی برمیانگیزند تا خود بیش از دیگران بخورند و بیش از دیگران بنوشند و بپوشند و هرزگی کنند. ولی در اینجا خدا در اندیشه بهترین هاست. خوشبوترین خوراک ها، خوشبوترین گیاه ها، زیباترین جامه ها برای آدمی، حتی در آن پناهگاه زیرزمینی که جا به اندازه بسنده برای همگان ندارد. و آنها را برای ایشان جفت جفت کند و از میان نارفتنی. برای ایشان
که مردمان ماندگار در آن ورند، در همان پناهگاه زیرزمینی. مباد که گوش پشت، گوش سینه، بی پشت، خل، در یوک یا ناتندرست، کسفیش یعنی دارای نارسایی های تنی، ویزباریش یعنی کژندام، کسانی که کژندامند، کسانی که گوش پشتند، کسانی که گوش سینه اند، کسانی که پشت ندارند، تباه دندان، پیش جدا کرده تن یعنی جزامی، و هیچ یک از دیگر داغ خوردگان اهریمن بدانجا راه نیابند. خب اکنون شاید برخی بگویند آیا این بیداد نیست؟ بگوییم که نه، نیست. چرا؟ چون در این پناهگاه زیرزمینی جا برای خوبان کم است. پس در آنجا همه اینها را داغ خوردگان اهریمن می‌دانند، نه آفریده های خدا، نه بندگان خدا. اینها همه داغ اهریمن به تن دارند. حالا خواهیم دید چرا. در این سخن چند نکته بسیار گرانبها نهفته است. نخست اینکه در این پناهگاه زیرزمینی همان گونه که گفتم جا برای همگان نیست که ما بتوانیم گوش پشت و خل و دیوانه و تباه دندان و جزامی و همه را در آنجا پناه دهیم. برای پایداری جهان باید بهترین ها را برگزید. آخوندها و کشیشها و روزخوانها و سینه زنها و همه زنها و نوحه خانها و بازجویان شکنجهگر و فاتی کماندوهای دیوسرشت و خواهران زینب و اختلاسگران بیشرم و دیگر بوزینه های بالا رونده مانند همین تریتا پارسی ها و لابی های ننگین دامن که نان آلوده بننگشان را در خون جوانان ایران ترید می کنند و می خورند و دیگر پایوران دیو در آنجا جایی نیست. تنها بهترین ها می توانند در این پناهگاه جمشیدی راه داشته باشند، نه سعید توسی ها و سعید حدادیان ها و همتایان آنها. دوم اینکه خوب ببینید گوش پشت و گوش سینه ها و خل ها و جزامی ها و دیگر نارساتنان همگی داغ خوردگان اهریمنند، نه دست پروردگان خدا. و این نکته همیهنان هم بسیار بسیار شایان درنگیدن و ژرف نگریستن است. در دینهای ابراهیمی برگی از درخت نمی افتد مگر به خواست الله. این الله هست که یکی را زشت و دیگری را زیبا، یکی را توانمند دیگری را ناتوان، یکی را آزاد دیگری را برده، یکی را تندرست و خوشکام و دیگری را سیاه بخت و ناکام می آفریند و هر روز ننگی بر شمار ننگ های پیشین خود می افزاید. ولی خدایی که ایرانیان برای خود ساختند به جز زیبایی و خوشکامی و شکوهمندی و برازندگی هیچ نمی آفریند. سخن درست‌تر این است که خدایی که ایرانیان برای خود ساختند توان آفریدن زشتی و بدهنجاری ندارد، همان گونه که خورشید توان پدید آوردن سرما و تاریکی ندارد. اگر کسی دچار درد و رنج و بیماری و زشتی و تنگ دستی شد، اگر کسی مانند من دچار بیماری سرطان شد، باید دست اهریمن را در زندگانی خود جستجو کند، نه خواست خدا. خواست خدا نبود. خدای ایرانی تیغ و تازیانه ندارد تا بر پیکر آدمی داغ بزند. همیهنانم خواهش میکنم ژرف بنگرید این نکته ها. در بینش نیاکان فرمند شما، در بینش ایرانی، این گونه تبهکاری ها همه کار اهریمنند، نه خدا. طوفان که در قرآن آمد و در تورات آمد کار اهریمن است، نه خدا.
جمشید همه این راهنمودهای هرمزد را به کار می‌بندد و آن ور یا آن پناهگاه زیرزمینی را آنچنان که اهورامزدا به او نمایانده بود می‌سازد. در اینجا بسیار بایسته است که نگاهی هم به داستان طوفان در دین‌های ابراهیمی و داستان‌های سامی داشته باشیم تا برتری جهانبینی ایرانی را دریابیم. اگر این همسنجی‌ها انجام نشود نمی‌توانیم بالای بلند و اون کاخ ورجاوند بنیاد فرهنگ ایران را آنگونه که هست بشناسیم. ولی هنگامی که اون کوتوله‌ها را در کنار این بلندا می‌گذاریم آنگاه در میابیم که وای این فرهنگ ایرانی چه باشکوه هست، چه بزرگ است این فرهنگ. داستان طوفان که به نام نوح در تورات و در قرآن در 2500 سال گذشته مغز و خرد و زندگی بس بسیاران را به تباهی کشانده است، یک نسخه برداری بسیار ناشیانه و بسیار دبنگانه از یک داستان سومری است که یهودیان در روزگار اسارت خود در بابل آن را از بابلی ها آموختند و پس از گشوده شدن بندها و زنجیر که بر دست و پایشان بود به دست کوروش بزرگ به اسرائیل بازگشتند و بسیاری از داستانهای سومری و اکدی و بابلی مانند داستان طوفان و داستان ایوب که در بابل آموخته بودند را با اندک دگرگونی‌های نابخردانه در تورات جا دادند. محمد هم که این یاوه‌ها را از یهودیان عربستان آموخته بود همه را با دستکاری‌های ناشیانه به نام پیام الهی در قرآن جا داد. به باور من بسیار بایسته است که جوانان برومند میهن اهورایی این داستان‌ها و چگونگی رهیافتشان به تورات و انجیل را بدانند و بندهای خرافه باوری را از پر و پای جان بگشایند. شما فرزندان خوب من به یاد دارید که بارها این سخن گفتم که آماج ما در این رشته برنامه‌ها شاهنامه خوانی تنها نیست، آشنایی با فرهنگ ایران و بازپسگیری ارزش‌هایی است که از ما دزدیدند یا از ما گرفتند. در جنبش زن، زندگی، آزادی گرامی ترین خروش جوانان ایرانی این بود که می جنگیم، می میریم، ایران را پس می گیریم. پرسش من همیشه این بود که شما فرزندان خوب من کدام ایران را می خواهید پس بگیرید؟ کوه و دشت و جنگل و بیابان بدون فرهنگ چه ارزشی دارند که شما می خواهید آنها را پس بگیرید؟ آنچه که باید پس گرفته بشود و شما باید که پس بگیرید ارزش‌های فرهنگ ایران شهری است، همراه با آب و خاک و دشت و رود و جنگلش، چرا که ایران است و رستمش، ایران است و شاهنامه‌اش، ایران است و جشن‌ها و شادروزهایش، ایران است و داستان‌های پهلوانیش، ایران است و فرهنگ جهانسازش، ایران است و آرش کمانگیرش، ایران است و گرامینامه اوستایش، ایران است و فرهنگ و هنر و جهانبینی و جوانمردی و جوانزنیش و همه این گوهرهای گرانبها را در یک جام درخشان به نام زبان شیرین و شکرین پارسی جا داد و برای ما به یادگار گذاشت. اگر اینها را پس نگیرید، شما جوانان خوب میهنم، اگر اینها را پس نگیرید، آن کانهای زر و سیم و نفت و گاز و آهن و مس و دریاچه و کوه و جنگل و شاخاب پارس و دریای مازندران و دریاچه ارومیه و دیگر داده های بومزادی به چه کار شما میخورند که میخواهید به بهای جان آنها را پس بگیرید؟ آنها هیچ ارزشی ندارند. آری، تازیان
و تازی پرستان بسیاری از گوهرهای تابناک ما را دزدیدند و در کیسه پریده ها جا دادند. هنر ایران، ساختمانسازی ایران، آیین‌های شهرگانی ایران، همه را به نام خود به نام فرهنگ و تمدن اسلامی جا زدند. چه پیوندی دارد این فرهنگ، این هنر با اسلام؟ بسیاری از فرزانگان بزرگنام ایرانی مانند ابوریحان بیرونی، پور سینا، خوارزمی، مولوی بلخی و بس بسیاران دیگر را به نام دانشمندان جهان اسلام شناساندند و ما مردم ایران همچنان خاموش نشستیم و هیچ نگفتیم، انگار نه انگار که دارن هستی ما را میچاپند و میبرند. دبیره و نویسه ایرانی را خط عربی گفتند. دامنه این گونه دزدی ها و پتیارگی ها تا به دانجا فرا گسترده شد که بوزینی بالا رونده‌ای به نام علی لاریجانی در سال 1383 هنگامی که بر کرسی سرپرستی صدا و سیمای جمهوری ننگین دامن اسلامی لم داده بود، در دانشگاه صنعتی شریف به دانشجویان ایرانی گفت ایرانیان قبل از اسلام مردمانی وحشی و در کل بیسواد بودند و خود نیز علاقه داشتند که بیسواد بمانند. همه سخنان درباره کتاب سوزی ها در ایران دروغ است. ایرانیان کتاب نداشتند که عرب های مسلمان بسوزانند. واژه کتاب نخستین بار با قرآن به ایران آمد. تمامی پیشرفت های فرهنگی و علمی ایرانیان قبل از اسلام دروغ است و اندک فعالیت های نظیر تأسیس دانشگاه گندی شاپور را دستاورد کوشش شماری از مسیحیان ایران دانست، نه مردم بی سواد و وحشی ایران. با ما اینگونه کردن. امروز فرزندان برومند ایران، دختران و پسران دلیر این سرزمین اهورایی آمدند تا آن ایران با شکوهشان را که نشان دادم پس بگیرند. نه تنها کوه و جنگلش را، فرهنگش را، زبانش را، اندیشه اش را، جهانبینی اش را، شاهنامه اش را، اوستایش را پس بگیرند. ما هم در همین راستا میکوشیم تا به اندازه دانش و توانش خود در این رزم پیروزگر به خویشکاری خود بپردازیم. از این روز که من به دستاویز بررسی داستانهای شاهنامه در بازپسگیری این گونه ارزش‌ها میکوشم در کنار افشین بسیار گرامی و در پیشگاه شما. افشین جان، گمان میکنم که زمان بسنده شد دنباله سخن را بگذاریم برای نشست آینده که در اون نشست آینده نگاهی خواهیم داشت به داستان طوفان تا برابر بگذاریم با داستان طوفان در ایران، در بینش ایرانی. اگر پرسشی دارید بپرس تا من، اگر زمان هست، البته نمیدونم زمان داریم یا نه. زمان داریم، یه 10 دقیقه داریم، ولی سپاسگزارم از صحبتاتون. فقط همین به نظر من به قول حالا چطوری به فارسی که شما میگین بتونم بگم، ولی به نظر من شاهبیت همه صحبت ها اینه که اون ایرانی که ازش صحبت میشه همون فرهنگ ایرانی که گران نه کوه و دشتش. یعنی اگر درست کوههای زیبا داره، رودخانه‌های زیبا داره، دریاهای زیبا داره، سواحل زیبا، همه اینا درست، ولی اون چیزی که ارزش داره و شاید یه نوعی باعث شکوه ایران، باعث عظمت ایران شده بود، همین این فرهنگه بود. همین خواستم فقط اینو یه بار دیگه با شما یه تأکید کرده باشیم روش و خیلی ممنون. پس میریم تا هفته بعد که ادامه بدیم بحثو. سپاسگزارم. خواهش می‌کنم. سپاس بی‌کران. من هم به همه شما یاران بسیار خوبم، به ویژه شما فرزندان خوب ایران، شما بدرود میگویم تا نشست آینده. بدرود.